چی حدس میزنی؟ چه؟ آره. من همه دنیا رو گشتم تا به تو رسیدم، توی دیوونگی رو دست خودم ندیدم. به نظر شما کوچولوتون دختر یا پسر؟ مثلم که از اول میگه دختر دختر دختر، ولی هرچی که باشه سالم باشه، صالح باشه، سالم باشه باز دوباره، و اینکه ما واقعا بتونیم همون پدر مادری که لیاقت داشتن یه بچه و یه نعمت خوبی که خدا بهمون داره داشته باشیم. انشالله که همین. یه جمله یادگاری هم بهش میگین؟ میخوام یه دعا میکنم که زندگی که ما برات میسازیم همونی باشه که خودت دوست داری، خودت واقعا لیاقتش داری، و اینکه عاقبت به خیری خودمون، بچه‌هامون، همسرمون. تو بیا کوچه ها خیلی چشم راهم، هی نگو از دل خیلی راه تام است. چند تا سوال ازتون میپرسم. روتینیه، مثلا اگه بابا بخواد کاری انجام بده باید آبی باشه، مادر باشه، صورت. به نظر شما دختر یا پسر کی بیشتر دوستش داره؟ کی پوشک براش میخره؟ کی پوشکشو عوض میکنه؟ شبا کی کنارش بیداره؟ کی بیشتر بغلش میکنه و نازش میخره؟ کی بیشتر باهاش بازی میکنه؟ کی دعواش میکنه؟ کی باهاش میره پارک؟ کی براش قاقالیلی میخره؟ خرابکاریاشو کی جمع میکنه؟ شیطنتاش با کیه؟ کیو قرار بیشتر اذیت کنه؟ به صلاحی کی براش لباس میخریم؟ خب مامانشو بیشتر دوست داری یا باباشو؟ سهم من از دل شب بی کسیمه، ولی باز اون نگاه گل اطلسیمه. دیدی دل تو بردم، اگه تو نیایی مردم، جون تو قسم خوردم. عاشقم عشقم بین خودمون باشه، بیا تا دلم باشه، بارونو فقط با تو دوست دارم امشب. دیدی دل تو بردم، اگه تو نیایی مردم، جون تو قسم خوردم. عاشقم عشقم بین خودمون باشه، یا تا دلم باشه، بارونو فقط با تو دوست دارم امشب. نگرونم اگه یه روز با هم قهر بکنی، بگمونم میخوای بری منو در به در کنی. آرزومه توی قلبت واسه من جا بذاری، واسه بودنم یه روز پا روی دنیا بذاری. دیدی دل تو بردم، اگه تو نیایی مردم، جون تو قسم خوردم. عاشقم عشقم بین خودمون باشه، بیا تا دلم باشه، بارونو فقط با تو دوست دارم.